کسایی که دنبال میزنن به فتن و تخریب میکنن نظام اسلامی را و درس پیدا میکنن در مابین ملت اسلامیه، بوی فرقواریت و گروه بندی میشه، تعفن و بدبویی میآید. بر علیه قیام، جنگ، جهاد فرض عین. آنها اشخاص، کسایی که از نظام اسلامی بغاوت میکنن، آنها را باغی و گفته میشه و باغی ها را از بین بردن سر حکومت اسلامی فرض عین است. چرا نظام اسلامی را تخریب میکنن؟ و نبی علیه السلام گفته این وجدتم فاقتلوه. هر جایی که یافتین به نام مسلمان، برای نام مسلمان که کلمه میخوانه، خود تخریب نظام اسلامی را میکنه از جانب ایمای و اشاره اغیار. اونها مرگ خراب میشه اگر بمرن و مرگشان مردار است. اصلاح د ټولنې هر یو کار د بهتر د امر بالمعروف والنهي عن المنكر، د امر بالمعروف والنهي عن المنكر.